من وارد این جمع می شدم، احساس می کردم که چقدر دورن از ایران. این سری اصرار داشتین که حتما باید سرمایه‌گذار ایرانی باشه. این دلیلش چیه؟ من با هر کی صحبت می کردم و یه سری از این اینوستر می گفتن روی ایرانی نمیتونی حساب کنی. جوی که بین بچه‌ها توی من و تو بود توی 14 سال گذشته هیچ وقت نبود. بیننده من و تو الان تلویزیون رو روشن کنه روز اول چه محتوایی می‌بینه؟ به نظر من تلویزیون خیلی فرق کرده از 14 سال پیش، حتی از 1 سال پیش که توی 1 سالی که ما نبودیم. کلاً چقدر به این مسیر امیدواریم؟ اگه امیدوار نبودم الان اینجا نبودم. بهمن ماه 1402 تلویزیون من و تو به کار خودش پایان داد. تو مقطع و چپتر اول یا فصل اول تلویزیون من و تو به پایان رسید. خیلی‌ها فکر می‌کردن که این پایان راه برای من و توه و دیگه بازگشتی وجود نداره. خیلی از بچه‌هایی که حتی توی تلویزیون کار می‌کردن. ولی واقعیتش من اینجوری فکر نمی‌کردم. نسبت به شناختی که به شما داشتم و یه نیرویی توی بچه‌ها وجود داشت، انرژی که دلشون نمی‌اومد که این برندی که این همه سال برای زحمت کشیدن انقدر راحت تموم بشه و می‌خواستن با هر قیمتی که هست اینو نگه دارن. اون زمان این تو سر شما چطور بود؟ شما آینده من و تو رو چطور می‌دیدی؟ خب ببین اون موقع منم خودم برام سخت بود آینده رو بتونم اون موقع ببینم. برای من یه مقدار عجیب بود. نمیتونستم این مسئله رو چجوری میتونم حل کنم، مشکل و این چالش رو چجوری میتونم این مسئله رو چجوری حل بکنم. ولی خب مثل خودت میدونستم که مخصوصا تو ماه آخر و اون عشق و محبتی که بیننده هامون به ما داشتن، به بچه ها داشتن، این ویدیوها، کامنت ها، تلفن ها واقعا به من یه امیدی میداد که خب به این زودی ها کسی یادش نمیره من و تو رو و تو باید سعی بکنی که یه راه حلی برای این پیدا کنی. ولی خب اون موقع واقعیتش اینه که من راه حلی به خصوصی نداشتم، چون یه مدت زیادی بود من داشتم تلاش میکردم. درست از ماه نوامبر اولین باری که ما اعلان کردیم که دیگه ما همکاریمون رو با این ونچر کپیتالیست‌ها قطع میکنیم، شروع کرده بودم با یه سری کانتکتایی که داشتم تماس گرفتم که ببینم آیا راه حلی هست، کسی دیگر رو میتونیم پیدا بکنیم. خب توی این مدت هم خیلی خودشون با من تماس گرفتن، حالا برای دلایل مختلف. یه عده فقط میخواستن اطلاعات بگیرن که کی چی چجوری، ولی من واقعا با همه نشستم. یعنی هر کسی که اومد گفت من یه ایده دارم، من یه پلان دارم، یه فکری دارم، با خیلی ها نشستم و امیدوار بودم. هیچ وقت ناامید نشدم به کل که نمیتونم این راه ادامه بدم. ولی خب یه چیزی که مشخص بود به این شکلی که این همه سال بود، یه تغییرات بزرگی بر انجام میشد که ما بتونیم شاید ادامه بدیم. حالا در مورد سرمایه‌گذار الان گفتین، خیلی جالبه که سرمایه‌گذارای قبلی شما ایرانی نبودن ولی این سری خیلی اصرار داشتین که حتما باید سرمایه‌گذار ایرانی باشه. این دلیلش چیه؟ یکم از این دیدارا خب ببین شرایط اولا خیلی فرق کرده بود. حمله تروریستی حماس به اسرائیل شده بود، ایران توی خبرها بود و یه خارجی نمیتونست ببینه که چه سودی براش میتونه داشته باشه که بیاد اینولو یه همچین داستانی بشه. و اصلا اون ایده‌ای که تو بری به یه اینوستر بگی بیا برای ایران و ایرانی اینوست بکن، یه ذره عجیب بود. و اصلا یه نگاتیویتی راجع به مارکت ایران به وجود اومده بود که من احساس کردم که خارجی ها هیچ اینترستی به مارکت ایرانی ندارن و من فکر میکردم که الان که برند من و تو شناخته تر شده و یادتون باشه دیلی که من میتونستم اون موقع به هر اینوستری که قدم میذاشت جلو بش بدم بود که برند من و تو، تیم من و تو، ساختمونی که ما توش بودیم، وسایلی که توش داشتیم، وسایلی که تو ساختمون داشتیم، تمام این 11,000 ساعت آرکایوی که این همه سال ما تونستیم به دست بیاریم، بسازیم، تولید کنیم، با یک کلید میتونست یک کسی تیک اوور بکنه و فقط و بدون هیچ لایبیلیتی، بدون هیچ مشکل قانونی، بدون هیچ مشکل قانونی، بدون هیچ بدهی، بدون هیچ و برای من خیلی این یه آفر خیلی امیزینگی بود. یعنی یکی میتونست امروز فقط با تعهد دادن برای آینده بتونه تیک اوور کنه 14 سال یه برندیو که انقدر موفق بوده، انقدر شناخت داره با تمام وسایل و دستگاه و همه چی که داره و تجربیاتی که داره. و من فکر می‌کردم این برای ایرانی خیلی جذاب باشه که چجوری میتونه وارد
میدیای ایرانی بشه توی یکی از حساس‌ترین موقعیت‌های سیاسی برای ایران و مردم ایران و بتونه از یه چیزی که تو 14 سال تونسته نشون بده که کجا وایساده، چی گفته، حرفش چیه و یه رزومه، یه پیشینه شناخته شده بین بیننده ها داره و بتونه بیاد سرمایه بذاره برای آینده این. و من فکر می‌کردم این برای ایرانی خیلی جذاب‌تره تا برای یه خارجی که من بخوام از اول براش توضیح بدم که من و تو چیه، من و تو چیکار کرده، چی ساخته، چقدر معروفه، چقدر مردم دوستش دارن. و واسه من فکر می‌کردم ایرانی خیلی گزینه راحتی باشه. ولی خب به اون راحتی که فکر می‌کردم نبود. ایرانی‌ها اون کامپلکسیتی و اون مشکلات خودش و چالنج‌های خودش داشت. چه پیچیدگی‌هایی صحبت کامپلکسیتی یا پیچیدگی می‌کنین؟ خب ببین توی مارکت ایرانی اگه بخوای شما حساب بکنی که می‌خوای دنبال اینوستمنت هستی، اگه بیای طبقه بندی بکنی که کی میاد امروز تو مارکت ایرانی اینوست بکنه، اگه ایرانی باشه میخواد برای آینده اینوست بکنه، بیاد وارد میدیا ایرانی بشه و مهمتر از همه اینی که بتونه اون پل ارتباطی برای مردم در داخل ایران باشه توی مارکتی که الان پر تلویزیون هستش که سپورتشون از خارجی میگیرن. تلویزیون فارسی زبان انگلیسه، تلویزیون فارسی زبان آمریکاست، تلویزیون فارسی زبان عربستان سعودیه، تلویزیون فارسی زبان بعضی وقتا اسرائیله. برای همون به نظر من تلویزیون من و تو میتونه یه تلویزیونی باشه و میتونه تلویزیون باشه که فقط برای مردم ایران، برای از خود ایرانی، برای جنس ایرانی باشه. خب تلویزیون لس آنجلسی هم هستن و زحمت دارن میکشن، پادکسترهای زیادی هم هستن در اینترنت که اونا هم دارن اون سهم خودشون انجام میدن. برای همون من امید داشتم که یه ایرانی این مسئله رو ببینه و بیاد اینوست بکنه. کاتگوری‌های مختلفی بود از ایرانیایی که پتانسیل بودن که به ما کمک اینوست کنن، کمک مالی بکنن که تلویزیون بتونه ادامه بده. خب یکیشون میشد کسایی که بیان اینو نگاه کنن بگن یه بیزنسه، من میام یه اینوست میکنم و در طول سالهای آینده کمتر و کمتر پول میذارم چون این داره در میاره. خب این سخت، این ایمپاسیبل بود. توی اون بیزنس مدلی که ما بخوایم از ادورتایزر را اسپانسرشیپ پول بگیریم این اصلا نمیشد و مشکل قبلی دوباره همون اتفاقی که برای خارجی افتاد. پس میشد که آیا ایرانی هستن که توان مالی دارن که بتونن این بودجه رو بزنن یا یه بودجه کمتر و اینو ادامه بدن، چون براشون هدف مهم بود که صدای مردم شنیده بشه توی این مارکتی که همش امروز تلویزیونای فارسی زبانی که از کشورهای خارجی دارن سپورت میشن، امروز برای هر کدومشون برای اهداف خودشون دارن خبری که میخوان بزنن. پس یه جای خالی بود برای تلویزیونی مثل تلویزیون به صورت مستقل بخواد کار بکنه، حمایت مالی بگیره از ایرانی. اگزکتلی. خب بعد اون 2 تا کامپلیکیشن داشت. اگه شما بیزنسمنی بودی که بیزنس‌های مختلف تو خارج داشتی، اینولو بودن با یه بیزنسی که به ایران ربط داره ممکنه به خاطر سانکشنز برات کامپلیکیشن پیش بیاد. یعنی ممکنه فردا شما میخوای بری یه قرارداد با یه شرکت دیگه ببندی، اونا وقتی میان چک بکنن شما چیکار میکنی، بیزنس ها چیه، میبینن او شما یه اینترستی توی بیزنسی که به ایران ربط داره، حالا تو بیا اکسپلین کنی اصلا ربطی نداره، این کامپلیکیشن میشه. تحریما یعنی مشکلی که میتونه و بعد تمام اون بیزنس اون آدم میره زیر سوال. اون یه دلیلی بود که چند تاشون به من چند تا از اینا گفتن خب این برای من مشکل اینطوری پیش میاد. یه سری دیگه بودن که میگفتن خب ما اگه بخوایم بیایم اینوست بکنیم زندگی خودمون تاثیر پیدا میکنه، به خاطر حالا خانواده است که ممکنه ایران بره، ممکنه درصد خیلیا میگفتن این یه چینج بزرگی تو زندگی ما میشه و بعد من باید سیکرت بمونم، کسی نباید منو بفهمه، که برای من اوکی بود چون من میدونستم که درصد هیچ کسی حاضر نیست که اسمش در بیاد وقتی که داره میگه که من دارم اینوست میکنم توی میدیای ایرانی تو این شرایط. واسه همون اونا هم حاضر نبودن که زندگی خودشون رو عوض بکنن. پس میموند یه کاتگوری دیگه کسایی بودن که دونیت میکردن برای خیریه، برای چیزایی که به ایران، به کالچر ایران، به فرهنگ ایران کمک میکرد و اونا هم مشکلشون این بود که کسایی که کمک‌های خیریه میکنن دوست دارن اسمشون همه جا باشه، ولی خب باز وقتی می‌خواستن به من و تو بدن میگفتن خب من نمیخوام اسمم باشه، خب من اسمم نباشه کمکم بکنم هیچکی ندونه، خب چرا بکنم؟
سودشو کجا میبرم. و بعد سوال میشد خب من الان به فرض بگی که من تونستم برای سال اول یه پولی ریز بکنم، خب سال دوم چی میشه؟ باز من برم به پله یکی دیگه بگم. پس من همش میدیدم که این مشکل من یه گره اصلی داره که تو چجوری میخوای درآمد داشته باشی، چجوری میتونه درآمد داشته باشه. بعد میدونم با خیلی از ایرانیایی هم ملاقات کردین که از نسل جوانی هن که اونجا موفق شدن، توی سیلیکون ولی کارهای تک انجام دادن، افراد مختلفی که خیلی‌ها میشناسن، میری پشتش میبینی که ایرانی بوده و میدونم شما باهاشون ملاقات کردین. نگاه اینا چطور بود؟ ببین خیلی جالبه که اینو میگی، چون من تو کالیفرنیا با خیلی از ایرانیایی که امروز یه نقشی توی اینوست کردنشون یا ستاپ کردنشون یا حتی اکثر بنیانگذار یک سری از بزرگترین برندهای تکنولوژی امروزه تو مارکت خارجیه آشنا شدم از طرف دوستان که کمک میکردن که این پولا رو به وجود بیارن و اون نسل یه ذره قدیمی ترشون که اصلا میگفتن این بیزنس نیست. این کجاش بیزنسه؟ شما حساب بکنید وقتی که اومدین تو تک آمریکا تو کمپانی که امروز ارزششون بیلیونز آف دلارز هست، تو وقتی میگید شما باید تو این تلویزیون در سال 5 میلیون 10 میلیون 20 میلیون بریزی تا یه موقع یه چیزی میشه، خب میگه این که بیزنس نیست. حالا اون تازه یه ذره نسل قدیمی ترشونه. نسل جدید بچهای زیر 40 سال که امروز واقعا یک سری از بزرگترین اپلیکیشن های موفق دنیا رو اینا درست کردن و با مبلغ‌های بزرگ فروختن. خب خیلی دوست داشتن بیان کمک کنن، بعضی وقتا با من حرف می‌زدن میگفتن برای من بیشتر بگو. خب اولین چیزی که وقتی من راجع به تلویزیون صحبت می‌کردم میگفتم ما پلتفرممون تیویه، یه ذره منم با سورپرایز نگاه می‌کردم، من کسی هم تلویزیون می‌بینه. خب درست میگه، چون همونطوری که می‌دونیم اصلا تلویزیون به کل روز به روز داره دیکلاین می‌کنه، داره میره پایین. به این شکل قدیمی و سنتی الان خیلی شبکه خانگی تلویزیون کسی به چیز سنتی نمی‌کنه، ولی اینا نمیتونست، تقصیرم نداشتن چون اصلا مارکت ایران رو نمیشناسن. چون در آمریکا به دنیا اومدن، زبان فارسیشون خیلی محدوده، کم صحبت میکنن فارسی و شاید فقط از ایران موزیکشو میدونن، غذاهاشو میدونن و اون کامیونیتی ایرانیان امریکن سکند جنریشن. مثلا یکیشون حتی برگشت به من گفتش که خب شما تو ایران تلویزیونتون. خب من وقتی بعد تازه بعد از اول اکسپلین بکنی. و بعضی جاها بود که توی یه جاهای عمومی با بعضی وارد میشدی، شروع میکردی صحبت کردن و با خودت میگفتی که چقدر اینجا دوره از اون چیزی که من احتیاج دارم. یعنی من وارد این جمع میشدم و احساس میکردم که چقدر out of touchن با ایران، چقدر دورن از ایران. تقصیرم ندارن، اصلا موضوعی نیستش که اینا باید حتما بست باشن بیرون، ولی احساس میکردم که اون جای من نیست. پس من باید فکر میکردم که پس کیه که باید بیاد حمایت کنه که بتونه من و تو ادامه پیدا بکنه. پس روز به روز برای خود من این چالش بیشتر بود. یه حساسیتایی روی سرمایه هم وجود داشت، چون میدونم یکی دو موردش حالا من میدونم شاید بیشتر بوده، کسایی که جذابیت براشون داشته که سرمایه‌گذاری کنن، ولی شما خیلی حساسیت داشتین که خب این الان منبع مالی این کجاست و اونا هم حالا شاید نمیخواستن نشون بدن و فکر کنم اونم میگم یکم به هم. نه خب درسته دیگه. من فکر میکنم از هر 10 نفری که با من تماس میگرفتن 3 تاشون 4 تاشون واقعا بعد جای سوال بود که اینا برای چی دارن تماس میگیرن و منبع مالیشون از کجاست و من برای هر قیمتی حاضر نبودم برند و خودم و بچه ها رو توی موقعیتی بذارم که بعداً شرمنده بشن. نباشه بهتر از این که خراب بشه. 100%. یعنی حاضر نبودم من هیچ وقت این کار رو انجام بدم که فقط بگم تلویزیون هست ولی منبع مالیش از جایی باشه که بعداً هممون ریگرت کنیم. بعد توی بیزنس پلن ها چون من یه قسمتی بهتون کمک میکردم توی آمار و ارقام بیننده‌هایی که داشتیم از روی اپ و وبسایتمون، حالا گوگل انالیتیک هست، ادوبی انالیتیک هست، اپلیکیشنایی که میتونی ازش استفاده کنی ببینی چقدر مخاطب توی وبسایت و اپت اومده و چقدر دیده و خب رقم نجومی بود واقعا. مثلا فکر کنم 11 میلیون ساعت ما فقط توی اپمون
برنامه‌مون دیده میشد این سال آخر و این اعداد و ارقامی که اگر مثلا انگلیسی بودین بیزنس خب اصلا سرمایه‌گذاری روش اصلا شک نمی‌کرد کسی بخواد روش سرمایه‌گذاری کنه. می‌خوام اینم نگاه اون سرمایه‌گذارا به این چی بود که خب می‌دیدن این اعداد و ارقام رو. خب ببین آره این درسته، این ارقام واقعا مغز آدم سود میکشه. فکر کنم ما از موقعی که پخشمون متوقف شد از اول فوریه تا الان فکر کنم نزدیک زیر حدود 3 میلیون اضافه شده به اینستاگرام پیجمون. ما در ماه اوریج 2.4 بیلیون ویدیو فقط دیده میشه روی کانال آفیشال مناتو روی اینستاگرام. خب این خیلی نامبر زیاده. شما به هر خارجیش هم نشون میدی میگه واو. خب موضوع اینه که این چجوری تبدیل میشه به پول. یعنی شما 10 بیلیون دارن میبینن، اوکی این ارزشش کجاست؟ خب میتونی ببینی که ارزشش برای یه سری آدمایی که ممکنه من نخوام باشون کار کنم، شما نخواهی باشون کار کنید خیلی زیاد باشه. چون میتونی یه پلتفرمی باشه که بتونه هر چی بخوان. ولی خب اگه تو بخوای از بیزنس نگاه کنی این خیلی خوبه تو، ولی بعد یه پولی خرج کنی که این ویدیو پروسس بشه، 10 بیلیون هم ببینن، آخر ماه هم باید تعیین چک‌ها رو امضا کنی، به هر کدومشون یه چک بدی برای کاری که کردن. خب این چجوری میخواد تامین بشه؟ باز برمیگشتیم به این مشکل که اینو چجوری میشه با کرد این گره رو. پس ایرانیایی داری که سکند جنریشنن، خیلی هم موفقن، تلویزیون براشون اصلا مهم نیست، ایرانو نمیشناسن، اینا رو نگاه میکنن میگن خب من چجوری میتونم پول در بیارم، برای چی بیام پول بذارم میتونم. خب ایرانیایی داریم که خب مناطق رو میشناسن ولی دردسر دیگه نمیخوان. بعضیاشون مطمئنن هنوز یه کانکشن هایی با ایران دارن، یه رفت آمدن در ایران ممکنه داشته باشن. خب تمام اینا براشون خطر میشه. هرچندم که خب ما همیشه گفتیم همینطوری که من 14 سال تونسته بودم مخفی نگه دارم، خب میتونستم اینا مخفی نگه دارم، ولی خب براشون سخت بود. کسی دیگه هم بودن که میگفت، حتی یکی هم به من میگفت من پول میدم شما اینجا رسن ببند. می‌خواست شما ادامه نده. بله. بگیریم پولو. جورای مختلفی میگم آدمایی بودن که من دیدم، همه جورشو دیدم و توی این صحبت‌ها بود که اون ایده سابسکریپشن بالا اومد که خب چی بهتر از مردم؟ اگه مردم دوست دارن محتوایی که ما تولید میکنیم، برنامه‌هایی که ما داریم درست میکنیم، خب اگه ما بتونیم از مردم مثل پلتفرمایی که شبکه‌های خانگی اسمشه تو ایران یا پلتفرمایی در خارج هست، هم افتاده الان برای مخاطب تقریبا، مثل نتفلیکس، مثل آمازون، مثل پاراماونت پلاس، مثل و این جوری که جهان داره به طرفش میره، خب ما میتونیم از خود مردم بخوایم که اگه شما یه چیز خوب میبینی، دوست داری، میخوای ادامه بدی ببینی، بابتش پول بده. که البته دشواریش این میشد که مخاطب داخل ایران بخوادم نمیتونه پول بده. واسه همین یادم اون موقع خیلی داشتیم میگشتیم ببینیم چند درصد از مخاطبای ما خارج ایران زندگی میکنن که باز خیلی سخت بود، چون اونایی که از داخلن هم با فیلتر میان. این خیلی مهمه، چون وقتی راجع به سابسکریپشن ما ایده اومد که ما بریم اوکی طرف سابسکریپشن، دوباره با چند تا از همین کسایی که پتانسیلی اینوستر بودن و براشون خب ایران مهم بود ولی خب نمیخواستن یه بیزنسی باشه که تا ابد مجبورشن پول بریزن توش. خب من با همه اینا تماس گرفتم، دوباره گفتم من یه ایده خوب دارم، ما الان میتونیم جوی سابسکریپشن بگیریم روی مدلی که ما روی ماهواره برای ایران باشیم به صورت رایگان، چون ماهواره اون پلتفرمیه که تو ایران امروز همه به دسترسی دارن بهش، و درست کردن یه اپ که بتونیم محتوای مناطق رو اپ بذاریم و با یه سابسکریپشن ماهانه ایرانی که در خارج هستن فقط بتونن برنامه شبکه مناطق رو از رو اپ ببینن و بابت اون یه هزینه‌ای در ماه بدن و با درآمد از سابسکریپشن هایی که از اونایی که در خارج از ایرانن، اونایی که در داخل ایرانن میتونن مجانی ببینن و اونایی که در خارجن هم میتونن مثل هر پلتفرم دیگه‌ای برنامه رو ببینن. خب یه چیز خیلی جالب بود، من با هر کی صحبت میکردم و یه سری از این اینوستر میگفتن روی ایرانی نمیتونی حساب کنی و این برای من خیلی جای سوال بود، چرا ما همیشه اینقدر خودمون رو
میزنیم، خودمون رو پایین میاریم. خب مگه ایرانی امروز خودش به نتفلیکس پول نمیده؟ مگه امروز به آمازون پول نمیده؟ مگه به شبکه‌های خانگی امروز پول نمیدن؟ پس اگه من محتوام درست باشه، اگر من جایی که وایسادم امروز تو مارکت مشخص باشه، یعنی شما بدونی که من از نظر فکری سیاسی کجا امروز وایسادم، فقط بستگی داره که چقدر من طرفدار دارم که بتونه این هزینه بده برای سپورت این اپ. حدود 8 میلیون ایرانی خارج ایران زندگی میکنه دیگه، یعنی شما درصد زیادی هم نیاز نداره این. نه دقیقاً. و طبق اون خب همون چیزی که خودت چک کرده بودی، آمارایی که ما از رو اپ قبلیمون داشتیم و تعداد کسایی که میومدن ویدیو میدیدن، البته باز با اون سختی وی پی ان و این چیزا رو که بعد اینا رو کنیم، خب ما یه سری مدل در آوردیم که فکر می‌کنیم چقدر احتیاج داریم آدم بیاد که سابسکرایب کنه. و امید من این بود که من بتونم از طریق یه اینوستر روی این بیزنس مدل یه پولی بتونیم ریز کنیم که بتونیم محتوای زیاد درست بکنیم با تمام این کامپلیکیشن هایی که آدمای مختلف ایرانی مختلفی که در جای جغرافیایی الان هستن و بعد بتونیم سابسکریپشن رو شروع کنیم. ولی باز متاسفانه هم چیزی گفتم، هیچ کسی امیدی نداشت به سابسکریپشن. همه گفتن که روی ایرانی نمیتونی حساب بکنی. و بعد از این منم رسیده بودم به جایی که خب اوکی، من هیچ پول اولیه ندارم، وقتم هم داره، این ساعت داره میگذره و تمام آدما رو ترای کردم و واقعا مونده بودم که چجوری ما میتونیم ادامه بدیم. شبکه مجازی رو نگه داشته بودیم، ولی یه ایده‌ای داشتین که بیاین از سابسکریپشن خارجی استفاده کنی، یعنی بیزنس مدل در اومده بود. بله. و اینجا بود که یکی از دوستای خانوادگیمون از قدیم یه تماسی گرفت و با ما گفتش که من یه سیوینگ، یه پس‌انداز کوچیکی دارم و من و تو باید یه جور نگه داریم. چون من یعنی واقعا رسیده به جایی که طرفای اپریل 3 ماه گذشته بود از بسته شدن تلویزیون من تو، که داشتم فکر می‌کردم که ما دیگه الان کجا باید بریم، یعنی اینو من چجوری میتونم ادامه بدم. چون خب سوشال میدیا هم شما میتونی بمونی بیلیون هم نگاه بکنن، ولی خب این باز اون چک آخر ماه باید یه جوری شما تامین کنی بنویسی. و این دوستمون اومد و گفت من اینو دارم و اینو من به شما میدم، هر جایی که خودتون فکر میکنین اینو خرجش کنین. خب اون موقع که ما رو گرفتیم اولا خیلی برای من جالب بود که این دوست بعضی مالش اونقدرم خوب نیست که شما بگیم با این کسی که من دیدم مثلا پولی که ایشون به من داده برای اونا ممکنه پول خوردشون باشه. ولی یک نفر تو همه پیدا شد که گفت آقا من اینو میدم، شما ببین چی کار میتونی باش بکنی. هیچ هم از من نخواست، گفت هر جایی که خود فقط من و تو بمونه. سهم بهش ندادین از روی شیر؟ نه، چون الان کل سهم من و تو الان مال شماست، یعنی برند مال شما. مال خود منه و امیدوارم در آینده مال خود من و تمام بچه‌ای که تو من و تو به من کمک کردن باشه. ولی هیچی نخواست، فقط این مثل حالت کمک بود. و خب ما اینی گرفتی با خودم گفتیم اوکی، اگه من سوشال میدیا پیجا رو نگه دارم میتونیم مثلا 7 ماه 6 ماه 10 ماه دیگه سوشال میدیا بریم. خب بعد تمام میشه باز. خب بعد چی؟ بعد ما میخوایم چیکار کنیم؟ اونجا بود که گفتم دلی به دریا بزنیم، این پول رو استفاده بکنیم، بریم رو سابسکریپشن با این پول کم ببینیم که میتونیم یه مقدار محتوای کم، یه حالت تست فیز، یه فیزی که آزمایشیه، یک سری برنامه ها رو درست بکنیم، یک سری برنامه های قدیمی و فرمتش رو عوض بکنیم که به روزتر باشه، به امروز تلویزیون بیشتر یا به امروز محتوای تصویری بیشتر بخوره و ببینیم چی میشه. اگر سابسکریپشن به اندازه کافی اومد، خب ما روی میسازیم. درست کردن برنامه و خرج کردن که خب همه میدونن تجربهشو داریم و نشون هم داریم تو این چند سال چیکار میتونیم بکنیم. خب اولین کاری که من کردم فکر کردم که بعد با بچه‌ها بشینم صحبت کنم و تمام کارتامو رو میز بذارم. انقدر پوله، انقدر کاره، انقدر آدم بیشتر نیستیم.
با هم تماس گرفتم. تمام بچه‌ای که فکر می‌کردم که میتونن تو این سفر با ما بیان و به ما کمک کنن و من خیلی سورپرایز شدم که چقدر از بچه‌ها تصمیم گرفتن یا بدون پول بیان، اونایی که میتونستن، یا 3 روز در هفته بیان، یا 5 روز در هفته بیان، پول 2 روز در هفته رو بگیرن، ولی با کمترین پول. و یه حالتی شد مثل یه استارتاپ جدید، یه انگیزه جدیدی شد. همه الان دیگه با هم دیگه، نه ساعت کاری مهم بود نه کار مهم بود، یه هدف بود و این هدف این بود که ما چه جوری میتونیم خیلی زودتر تلویزیون من و تو رو، این چپتر جدیدش رو شروع کنیم، با اینی که هیچ کدوممون نمیدونیم آخرش چی میشه و داریم هممونم یه هزینه‌ای براش میدیم. یعنی مجانی اومدن سر کار 5 روز هفته شوخی نیست. همه مورگیج دارن، خونه دارن، اجاره دارن، پول ماشین دارن، پول آندرگراند دارن. کسایی که تا قبل رولای خیلی سینیر داشتن، شاید منیجر بودن، مثلا 30 نفر رو منیج میکردن یا سینیر بودن، برنامه‌های بزرگ تهیه میکردن، اومده بودن الان بدونی که اصلا اون فاکتورها باشه، داشتن یه کارایی میکردن که شاید 14 سال پیش که با من شروع کردن تازه اون کارا رو میکردن، ولی برای کسی مهم نبود. مهم این بود که ما باید چیکار کنیم که زودتر برگردیم. و این به من اصلا یه انرژی میداد که من تازه تنها چیزی که منو اون انرژی رو به من میداد، اون انرژی مثبتو، همین بود که این بچه‌ها ببین چه انگیزه‌ای دارن و ما باید این راهو بریم برای خودمون، برای بچه‌ها و مهمتر برای بیننده‌هامون، که بگیم ما تمام این راه اومدیم که ببینیم آیا میشه یا نمیشه و فقط جوابش هم خودشون بیننده‌ها باید به ما بدن. و این دفعه است که همه چی دست خودمونه، نه دست کسی دیگه‌ای. و ما هم داریم سعی میکنیم تا جایی که میشه محتوایی بدیم که فکر میکنیم مردم دوست داشته باشن، بیننده‌ها دوست داشته باشن، مناسب بیننده‌ها باشه، تو اون چارچوب من تو باشه، تو اون چیزی که ما 14 سال بابتش بودیم. ولی خب همه چی خیلی متفاوت خواهد. من بگم که تو این چند وقت جوی که بین بچه‌ها توی من و تو بود توی 14 سال گذشته هیچ وقت نبود. چون همیشه یه رقابتی وجود داشت که این برنامه رو کی درست میکنه، اون برنامه من اینجوری درست کردم، الان باید برنامه بزرگتر درست کنم، کی اینو اجرا میکنه. احساس کنم همه، یعنی اون چیزی که داشتم میدیدم این بود که همه فقط دست رو دست هم گذاشتن بدون اینکه اصلا کی چه قدیمی‌تره، تجربهش بیشتره کمتره، که فقط این راه بیفته و برسه به اینجا. میدونی شاید آخرین باری که من این حس رو داشتم اول من و تو بود توی وانجورث، استودیو اولی که بودیم، کپیتال استودیو، و اون اولی که ببین تیوی رو داشتم رو مینداختم. یعنی اون حس اون اولی که داری یک چیزی با هم میسازین. و یک چیزی که من به بچه‌ها میگفتم شما خودتون الان اولین این اکسپریانس اولتونه، یه چیزی که وجود نداره خودمون داریم میسازیم. یعنی اگه گالری رو داریم میبندیم خودمون داریم میبندیم، کسی خارج نیومده اینو برای ما ببنده، شرکتی نیومده، چون پولی نیست براش که این کارا رو بتونیم بکنیم. و فکر میکنم این چیزیه که هممون خیلی میتونیم بهش افتخار کنیم که چجوری توی یه روزایی که خیلی تاریک بود، حالا میگم چرا تاریک بود، خب من این سفرها رو میرفتم با اینوسترها میکردم، میومدم بچه‌ها رو میدیدم، خب من دیده بودم این سفر به هیچ جا نرسیده، میدیدم مثلا هیچ اشتیاقی برای مارکت ایرانی نیست، ولی خب من نمیتونستم اینو خیلی بیام رک به بچه‌ها بگم که خورد بشن همه، ولی باید یه امیدی از توش در می آوردم. من باید میگفتم یه نوری اون ته تونل هست. ولی واقعا موقعی بود که با مرجان فکر می‌کردم خب این هیچ جور نمیشه، چون هیچ جور معنی نمیده. و ولی فکر می‌کنم این چیزی خیلی کمک کرد، این در میون گذاشتن همه چی با بچه‌ها تا حدی که میشد بچه‌ها مایوس نشن که هیچ امیدی نیست، ولی تا جایی که میشد اینه که نه، یه چیزی ممکنه بشه، یه چیزی که ممکنه بشه. الان هم تقریبا تو همون مرحله است، یه چیزی که ممکنه بشه ولی دیگه دست سرمایه گذار نیست، دست بیننده، دست خود ماست و بیننده ها. من خیلی امیدوار بودم که ما تونسته بودیم یه پول بیشتری ریز بکنیم که بتونیم با دست پرتری به تلویزیون برگردیم، به خونه مردم برگردیم.
ولی نشد. ولی باز با همین کم، این پول خیلی کم که اصلا باور نکردنیه که ما چجوری تا الان اومدیم اینجا و چه سکریفایسی از خودگذشتگی واقعا همه کردن توی این مدت. اگر به خاطر رونا نبود اصلا این کار شدنی نبود. آره. مثلا من فکر می‌کنم به فرمایشنامه‌ای که این سری درست شد بودجهش نسبت به فرمایشنامه قبلی مثلا 1/5 بود. من خودم روی پروژه کار کردم، بودجه ها رو اصلا یه جوری داشتیم می‌نوشتیم که این اگه میشه قرض بده اون دوربین و اون یه دقیقه اگه میشه اضافه بیاد، یعنی همه رو از این ور اون ور جمع کردیم و اینم خیلی مهمه بگم. رسید به گفتی بفرمایید. تمام کسایی که همکاری کردن با اون پروژه، هنرمندایی که خواستن توی این باشن که کمک کنن به برگشت من و تو، واقعا برام باعث افتخاره که کاری کرده باشی که امروز که همه بخوان یک جوری دست به دست بذارن که این کار بشه و کمک کنن به اون موفقیت بیشتر ما. چون واقعیتش نه، اگر ما موفق بشیم یه چتریه که باز میشه و دوباره میتونیم زیر اون چتر همه وایسیم و این یه چتری که از خود ایرانی برای خود ایرانیه، برعکس چیزای دیگه که هست در بیرون. و یه چیزی که تو این یه مدت خیلی منو ناراحت کرده بود که من میدیدم که من و تو این 14 سال یه فضایی رو درست کرده بود که ایرانیای خلاق بتونن زیر اینجا بیان جمع بشن و خودشونو پیدا کنن. اون کاری که دوست دارن، اون کاری که دوست دارن. اصلا اون شاید خیلی اومدن یه کاری بکنن بعد رفتن تو یه چیز دیگه پلومای. اگه خود من اصلا رشتم راه ساختمان بود، اومدم منو تو دیدم من این کارو باید انجام بدم، این برای منه. دقیقاً. و اگه خودت ببینی تو خودت چقدر کارهای مختلف تو این چند سال کردی، از تهیه برنامه، ساخت برنامه، شرکت در برنامه، یعنی همه چی واقعا این چیزایی که انجام دادی و خودت یه چیزایی تو خودت پیدا کردی که نمیدونستی. مثلا خود من هیچ وقت فکر نمی‌کردم آدم خیلی خلاقیم. من نقاشی میتونم بکشم، نه میتونم ساز بزنم، ولی خب باز توی من و تو یه چیزی از خودم پیدا کردم که احساس نمی‌کردم که من اینا رو دارم و فکر می‌کنم حسرت می‌خوردم که این فضا نبودنش ضرر میزنه به مارکت ایرانی. چون امروز برای هر کسی توی کار تلویزیون رفتن خیلی سخت‌تر داره میشه به خاطر این تحولی که به وجود اومده توی میدیا و توی تلویزیون و توی سینما. کلا رسانه ها معمولا از زبان خودشون بیشتر، یعنی توی رسانه انگلیسی هم خیلی جزء مردود کارهایی که انگلیسی خیلی زیاد می‌بینیم. معمولا تو رشته‌های دیگه میریم، مثلا اینجا هم چون کشوری که از ملیت‌های مختلف توش خیلی زیاده، مثلا تو همه کار از همه ملیت هست، ولی رسانه، تلویزیون توی ژانرهای مختلفش، حتی بچه‌ای که از من و تو رفتن و تلویزیونایی مثل آی تی وی، چنل 4 اینا کار کردن، میگن که اصلا خیلی فضا انگلیسی تره. و هم اونه خب سخته، همین که شما ایرانی توی لندن 3-4 تا شبکه تلویزیونی هست. خب تنها شبکه‌ای بود، تنها شبکه‌ای که غیر خبری بود و دولتی نبود من و تو بود. پس تو یه ایرانی اونجا جا داری. وقتی من و تو نباشه، اگر حرفت خبری باشه، خب شاید بتونی بری جای دیگه تو اون خبری کار کنی. ولی وقتی که میای بیرون، اگه بخوای بری تو شبکه‌های خارجی، هم که خودت گفتی، تو یکی از 10,000 هستی که دنبال اون کاره، ولی تو مارکت ایرانی شاید تو یکی از 100 تا هستی که دنبال کاره. جالب، خیلی از انگلیسی زبانایی هم که ما کار می‌کردن حاضر شدن با پولای کمتر این چند وقت کار کنن. دقیقاً. اتفاقاً چه پوینت خوبی گفتی. واقعا این جالبه که من وقتی هر پستی که توی اینستاگرام میذاشتم راجع به برگشت من و تو، بچه این خارجی با من تماس میگرفتن که اگه داری برمیگردی با ما تماس بگیر، اگه ما کاری هست بتونیم بکنیم. و همین که گفتی الانم چند تاشون هستن که با قیمت اصلا unbelievable دارن چون میخوان ما موفق بشیم. و این همش باعث افتخاره که ما تونستیم یه برندی و یه چیزی درست کنیم تو این چند سال که اینقدر کردیبیلیتی داره، اینقدر کردیت داره بین مردم، بیننده ها، بین کسی که باش همکاری کرده. خب بریم سراغ نقل مکان به استودیوی جدید، استودیویی که الان داریم توش این گفتگو رو ضبط میکنیم. ما اول قرار بود شهریور ماه برگردیم که شما یه پستی هم گذاشتین توی اینستاگرام، گفتین که به زودی برمیگردیم، فکر کنم تیر ماه بود.
ولی خب این 2-3 تا از استودیوهایی که مد نظر شما بود هی دم قرارداد به مشکل برمیخورد. میخوان یه توضیح راجع به اونم بدین که چی میشد؟ آره ما اصلا قرار بود که شاید 3 ماه پیش پخشمون رو شروع میکردیم اگر همه چی به اون روالی که بعد رفته بود. ولی خب همون مشکلایی که من گفتم که اینوسترها باش روبرو میشدن، خود من باش روبرو شدم. یکی از استودیوهایی که دیده بودیم تقریبا همه کاراش شده بود و خیلی خوب بود برای اینکه ما رو خیلی جلو مینداختیم، ما خیلی زودتر میتونیم کارمون رو شروع کنیم. ولی درست همون روزهای آخر قبل از اینکه امضا کنیم مشکل اینی که خب شما برای کجا دارین پخش میکنین؟ دارین به ایران میخواین پخش بکنین، خب سانکشنه، بعد بیا اکسپلین کن که نه اصلا ما ربطی به ایران، ما در داخل نیستیم، پولتون از کجا داره میاد، دفتر تو ایران دارین. و این به قول معروف ساب ملکو یه ذره بهش استراب زیاد داد، استرس داد، گفت من این نمیخوام اینوالو بشم. یکی دیگه بعدش پیدا کردیم که ربط داره به اون عکسی که شما منشن میکنی، اونم باز رفته بودیم تا دقیقه آخر و اون به خاطر سکیوریتی ساختمونش و کسی دیگه که تون ساختمونن گفتش که داستان تلویزیون‌های ایرانی که مشکل سکیوریتی دارن، آیا این برای ما دردسر میشه؟ و اونم باز استرس گرفت و تصمیم گرفت که اصلا معامله رو به هم بزنه. واسه همین خیلی خیلی چالنج‌های زیادی بود. به این راحتی نیست که وقتی شما میان یه جایی میخواین بگیرین، کلمه ایرانی، اسم ایرانی که میاد برای اون کسی که اونور وایساده یه دردسریه که چرا من خودم رو داخل یک همچین موقعیتی بکنم. واسه همین هی بعد شما سعی کنین این در بسته میشه به یه در دیگه، این در از بسته است به یه ور دیگه. و این مشکلی بود که به قول معروف یه ذره پررویی میخواد، یه ذره پشت کار میخواد که آدم بتونه هی روز به روز جلو بره، یه در بسته، روز به روز هی جلو بره، یه در بسته، ولی بعد هی ادامه پیدا کنید. ولی به جای خوبی رسید. این استودیو رو من خیلی دوست دارم. خیلی کوزی، حالا بیننده‌ها کم کم در قالب برنامه میبینن. البته واقعیتش استودیو تلویزیونی نیست، خیلی متفاوته، ولی خب همه اون متفاوت بودنش کمک میکنه که اون کار متفاوتی که ما میخوایم ارائه بدیم هم باهاش خوب چفت بشه. کلن یه فضای دیگه ای از برنامه، از فضایی که قبلا داشتیم. شاید اون استودیو قبلی یه مقدار شبیه بود چون استودیو تلویزیونی بود، ولی این اون برای خود منم همش یه سوال، البته سوال بود که خب همه چی داره کوچکتر میشه، همه چی داره نقلی تر میشه، به قول من همه چی داره کامپکت میشه، ولی شما میخوای همون کار قبلی رو انجام بدی و اگه میخوای کار جدید بذاری ولی توی همچون فرمتی ممکنه کار نکنه. برای همون اینجا به نظر میاد که گزینه خوبی بود. همیشه میگن دیگه دلیلی داره یه چیزی نمیشه و بعدش میفهمیم. چه حسی دارین این از اون استودیو و از اون جای به این بزرگی اومدیم به جای کوچیک‌تر؟ حالا به چالشاش میرسیم، ولی میخوام این اول این حسی که به عنوان کسی که این برندو 15 ساله داره و اول از کپیتال استودیو رفته به جای خیلی بزرگتر، یعنی مسیر به سمت بالا بوده و الان خیلی صادقانه اومدیم جای خیلی کوچیک‌تر و کوزی‌تر، این برای شما چه حسی داره؟ واقعیتش اینه که تو طول زندگی، یا من البته اکسپریانس شخصیم بوده، هیچ موقع چیزی نگاه نکردم که این برای همیشه است و همیشه میدونم که زندگی بالا پایین داره، بیزنس مخصوصا بالا پایین داره و باید آماده باشی که خودتو به اون وضعیت و شرایط وقف بدی. و من هیچ چیزی رو ابدی نمیبینم. همینی که ما تونستیم یک شانس دیگه بگیریم که بتونیم اینو انجام بدیم، برای من یه برد بزرگ بود، چون ممکن بود اون شانس رو نداشتیم، ما ممکن اینجا نبودیم الان. ولی خب نمیدونم اگه اون نمیشد بعد چی میشد. ولی خب حالا که اینطوری شده، خب چالنجی که ما امروز داریم با این کار اتفاقا کمک میکنه خیلی خلاق بودن. البته اون سختی که اون داره رو بعدن که بهش نگاه میکنی با خودت میگی که اکچولی چقدر خوب بود که ما اون اکسپریانسی گرفتیم، چون اون نزدیکی که همه با هم دیگه امروز شدن، اون جوری که همه دارن به هم کمک میکنن که مشکلایی که دارن به خاطر اینکه جا کوچیک‌تره چجوری حل بکنن. یعنی کسی میدونست که ما
همین مصاحبه‌ای که الان داریم اینجا میکنیم، خب تو اون استودیو برای ما خیلی راحت بود، 1000 جا بود. خب اینجا ما مجبور شدیم خیلی کارا بکنیم تا بتونیم این شرایط این اتاق همینجا رو به وجود بیاریم. ولی خب اون خودش باز نشون میده که وقتی که یک گروه، یه تیم، یه سری بچه‌ها با هم دیگه به خاطر یه هدف بزرگتر دارن کار میکنن، چقدر میتونن خلاق باشن و مشکلات رو دونه به دونه حل بکنن تا برسیم به اینجا. اینا مثلا یه چیزی که به نظرم خیلی مهمه گفتنش اینه که با تمام این شرایط سختی که داریم، من احساس میکنم خود بچه ها از قدیم بیشتر دارن تلاش میکنن، یعنی بیشتر دارن اون ریزالتش، اون ثمره کارشون رو شما بیشتر داری میبینی. و این باز نشون میده که تو وقتی یه گروه 10 نفره داری یه جوری کار میکنی، وقتی اون گروه 10 نفره میشه 2 نفر، میبینی که اون 2 نفر اگر هدف باشه، انگیزه باشه و دلیل خوبی داشته باشه برای کاری که دارن میکنن، چرا 10 نفر بیشتر کار بکنن. و به نظر من اونی که یه درس بزرگ، یه اکسپریانسی برای خود من و برای بقیه بچه‌ها اینجا شد. خب برسیم به محتوا. یکی از سوالایی که از وقتی که گفتیم داریم برمیگردیم تقریبا هر کسی منو میبینه میپرسه، میخواد بدونه که بار سرگرمی و برنامه‌های خبری و سیاسی در مناطق 2 به چه شکله، چطوری این تقسیم میشه، حالا چه برای شروع و چه در ادامه. حالا مثلا برنامه مثل بفرمایید شما هستی، برنامه جدید داریم درست میکنیم از نظر سرگرمی و برنامه دیگه، حالا میخوایم توضیح راجع به این بدیم. خب من فکر میکنم که بیننده‌هامون باید آماده باشن که این مناطق با مناطق قبلی خیلی متفاوت خواهد بود به خاطر دلایل مختلف. دلیل اولش خب به خاطر بودجه است و همونطور که گفتم ما یه بودجه خیلی الان کم داریم که فقط اجازه به ما میده که ما بتونیم روی ماهواره باشیم، اپ داشته باشیم، یه سری از بچه‌ها رو بتونیم با پول خیلی کم نگه داریم، پول لوکیشن رو بدیم، خرجای بیسیک رو بدیم، کتاب ببینیم بعد با سابسکریپشن چی میشه که آیا ما میتونیم روی این بسازیم یا نه. برنامه انترتینمنت هم که خودت میدونی گرونترین پارت برنامه‌های تلویزیونی برنامه انترتینمنت و به قول معروف برنامه‌هایی که انگلیسا یا خارجی‌ها میگن شاینی فلورز داشته باشه، یعنی اونا دیگه گرونترین هست، مثل شاید نره، برنامه‌های نوروز، شب جمعه، اون برنامه درصد از همین گرونتر. با این اِوولوشن تو تلویزیون، با این چنجایی که تو تلویزیون داره هر روز میشه، تلویزیونی که رو صفحه بزرگ ما میبینیم، متوجه میشیم که برنامه‌هایی مثل شوهای تلویزیونی داره روز به روز کمتر میشه، حتی در تلویزیون‌های خارجی، به خاطر اینکه نه تبلیغ دهنده‌های زیادی دیگه هستن، نه اون دیمند یا اون خواست برای اون نوع برنامه. یعنی این حتی تو کانال‌های خارجی هم من دارم هر روز میبینم که تعداد برنامه‌هایی مثل اکس فاکتور، امریکا's گات تالنت، اون نوع برنامه‌ها داره کمتر میشه، چون من فکر می‌کنم بیننده سلیقه‌شون هم عوض شده. ببین شما باید در نظر بگیرید که امروز همه دارن تولید محتوا میکنن. یعنی یه زمان بود، حالا من به شما اگزمپل بدم، مناتو پلاس که خودت تهیه کنندش بودی، ما می اومدیم یه پکیج درست میکردیم از یه رستوران جدید که تو لندن باز شده، یک روز قبلش یکی میشست اینو ریسرچ میکرد، روز بعدش میرفت با فیلمبردار فیلم برداری میکرد، روز سوم میشست اینو تدوین میکرد، آخر روز سوم این میرسید تو حالتی که بعد ساین آف بشه که آیا برای پخش بده یا نه. بیست کیس تازه که همه چیش هم پرفکت بره. خب این 3 روز کاری بود از یه تهیه کننده که حالا مجریش هم بود، یه فیلم بردار و یه روز تدوینگر. خب شما اگه اینا همه رو با هم یه جمع بزنین، خرج تولید اون 3-4 دقیقه 5 دقیقه یه مبلغی میشد. خب امروز همه دارن این محتوا رو خودشون تولید میکنن، یعنی خیلی هم راحت‌تر. یعنی شما اینفلوئنسرایی داری که امروز کارشون، بیزنسشون همینه، یا علاقه دارن فقط برن رستوران رو ریویو کنن برای پیجشون بذارن. اون آدم دیگه احتیاج به کامرامن داره، خودش داره میره فیلم میگیره، خودش هم داره تدوین میکنه، خودش هم برای خودش این محتوا رو درست میکنه و اون علاقه و عشق به اون کار داره که من اگه از یکی میخواستم که برای این رستوران رو کاور کنه، ممکنه اون اصلا از براش هیچ علاقه‌ای نداشته باشه، چون دوستش بیشتر راجع به موزیک بنویسه. برای همین امروز محتوا انقدر زیاد شده
اینقدر همه میتونن محتوای موزیک، محتوای سیاسی، محتوای تاریخی خودشون درست کنن، تو یوتیوب بذارن. الان ما دیدیم یه سری مسابقه‌هایی که خودشون تو خونه دارن ضبط میکنن، میگن واسه همین امروز همه کریئتور شدن و اینقدر به نظر من برای سلیقه‌های متفاوت این زیاد شده و روی پلتفرم‌های مختلف هست. ما اگه بخوایم بیایم یه چیزی درست کنیم که با اونا بخوایم کامپیت کنیم، شاید اصلا کاست افکتیو نباشه. چون شما بیاین هر یه برنامه‌ای درست کنین، اینقدر خرجش کنین یا اینقدر خرجش کنین، نسسیلی به شما اون بازدهی رو نمیده. یعنی بازدهی روی هزینه رو نمیتونه بده. و با خودت باید سوال کنی که اگه الان من بخوام برم 1000 پوند خرج کنم روی این برنامه، چقدر پتانسیلی میتونه برای من از اون 1000 پوند برگرده؟ سود که هیچی توش نخواهد بود. ات بست اگه بتونه خرج خودشو در بیاره، you be happy، چون میتونی باز بری یه دونه دیگه سری هم درست بکنی. خب الان که ما رو مدل سابسکرایبریم فکر نمی‌کنیم بیننده ها میخوان این چنین برنامه‌ها رو. درسته. به نظر من امروز بیننده میخواد برنامه‌هایی که یه ایونت باشه، یعنی خیلی بزرگ باشه. دیگه اون برنامه‌هایی که کوچیکی یا میدیومه به نظر من دیگه جا نداره، چون ما نه وقتشو داریم نه تایمشو داریم. یعنی در من و تو دو چه برنامه‌های دیگه جا نداره از دید شما؟ ببین به نظر من برنامه‌ای که جا نداره سختی بخوام من به دونه دونه رو بگم کدوم جا نداره، ولی من احساس میکنم ما برنامه‌هایی باید درست بکنیم تو من و تو که خانواده وقت بذاره دور هم جمع بشه که این برنامه رو ببینه. توی اون کلندر، تو اون روز هفته یا تو اون موقع باشه که این ساعت من این برنامه رو بخوام بشینم ببینم. الان شما ببینید حتی کانال‌های استریمینگ مثل آمازون و نتفلیکس رفتن توی کار ورزش. الان آمازون فوتبال نشون میده، بسکتبال داره نشون میده، امریکن فوتبال نشون میده. درآمدشون خیلی خوبه از اون خیلی. و نتفلیکس هم جدا هم میفروشن اصلا، مثلا یه ورزشای خاصی که هست بعد جدا از سابسکرایبش. حتی اونا هم دارن میبینن که اینقدر کامپیتیشن زیاد شده تو سریال، تو فیلم، نتفلیکس، پاراماونت پلاس، دیزنی و NBC، برای همون بعد برن جاهای دیگه. یعنی تو اینو فقط اینجا میتونی ببینی، اینو بازی بین این و اینو فقط اینجا میتونی ببینی، دیگه اون چویسی نداری و اون روز فلانه و ساعت فلانه. حالا چون ما در مورد این بحث سرگرمی و برنامه‌های غیر سرگرمی با هم زیاد صحبت کردیم، حالا خارج از این گفتگو، من فکر میکنم که کانون خانواده ایرانی نیاز به یک برنامه سرگرمی مفرحی داره که به اون شبکه‌ای که داره این برنامه رو براش پخش میکنه اعتماد داشته باشه و من و تو این کارو داشت انجام میداد برای سالهای خیلی طولانی. مثلا به عنوان مثال، مثلا بفرمایید شامو یا شریعت نره یا برنامه‌های دیگر رو شما خیلی حساسیت داشتی که مثلا یه شرکت کننده داره چی میگه، آیا اصلا یک پدر و مادر و بچه‌ش نشستن میتونن اینو ببینن یا نه. ولی خب این توی مثلا کانال یوتیوب که الان خیلی این کار رو میکنن این وجود نداره. درست. مثلا من فکر میکنم بیننده ما همچنان از ما میخواد که این چنین برنامه‌ها رو هم داشته باشیم. ببین ما برنامه‌های انترتینمنت رو خواهیم داشت 100%. چقدرش و چه نوع برنامه‌ای بستگی به سابسکریپشن داره. چون از یه جا ما باید این بودجه‌اش رو در بیاریم. درستش اینه که بله اگه من بدونم اینقدر من دارم از سابسکریپشن میگیرم، خب خیلی راحته که من اینا رو الوکیت کنم، بگم این باجت نوروزه، این باجت شاید نرس، یا برنامه شبیه اون، یا این برنامه بفرمایید شامه، یا این برنامه و مستنده، یا هر چی که هست. موضوعی که ما اول باید ببینیم چقدر اصلا تو این قلک پول میاد. درست. اگه تو این قلک پول نیاد خب نیست برنامه. مثلا من خیلی وقتا میشنوم که چرا شما توی این ماهواره هستین، چرا تو روی یوتیوب، چرا روی یاست نیستین و این و اون. خب رو همه اینا ما میتونیم باشیم. یه زمان بود که ما بودیم، ما 2017 قبل از 2016 اگه من اشتباه نکنم ما رو هم یاست بودیم، هاتبرد بودیم، نایلسات بودیم. خب برای اینکه بودجهش اون موقع بود. بعد از یه جا احساس کردیم که خب بهتره این بودجه رو ماهواره ها رو تو برنامه بذاریم، چون شما میتونی رو همه ماهواره ها باشی خب محتوا نداشته باشی. پس این بالانس کردنی که من چقدر برنامه داشته باشم و رو چه ستلایت هایی بذارم باشم، درستش خب خوبیش اینه که آدم بتونه به اندازه کافی بودجهش رو همه ماهواره ها باشه، همه رو برنامه هم درست کنه، همش پاسبله.
ما نوروز درست کردیم، ما بزرگترین نوروزها رو درست میکردیم و میتونیم هم در آینده درست بکنیم. خب برمیگرده به اینی که چکشو کی میخواد امضا کنه. اگر به اندازه کافی سابسکرایبرز باشن ما بهترین بزرگترین برنامه ها رو میتونیم ارائه بدیم، همینطور که ارائه دادیم. یعنی ما روی بالانس سرگرمی و خبری و سیاسی جلو میریم مثل 100%. ولی بعد در نظر داشته باشیم که به نظر من تعداد برنامه‌های انترتینمنت باید کمتر بشه ولی باید بزرگتر باشه. باید ایونت باشه. باید یه چیزی باشه که حاضر باشیم دور هم جمع بشیم و بشینیم یه برنامه رو ببینیم، نه توی دورانی که همه داریم اینجوری برنامه محتوا کانسیوم میکنیم، یعنی داریم اینطوری برنامه‌های تصویری میبینیم به این راحتی، یا میذاریم تو یوتیوب یه ذرهشو میبینیم دبل سپید میریم نمیدونم هی جلو میریم. برای همون باید برنامه‌ای باشه که بتونه همه رو جذب خودش بکنه که بشینن، چون این روزا واقعا نشستن سر یه برنامه 2 ساعته 1 ساعته فوکوس کردن کار سختیه. برای من که خیلی سخته. یه مسئولیتی هم هست چون سابسکرایبرها یه هزینه‌ای پرداخت میکنن و بیشترین برنامه رو میخوام واسه شما بالانس کنیم ببینین کدوم برنامه پول بیشتری میخوره، بیننده بیشتری داره. و من امیدوارم که بیننده ها از اون روز اول اون خواستشون اون مناطق قبلیه نباشه که این همون ما برنامه داشته باشیم، چون اون اصلا توی یه بودجه دیگه بود، یه لول دیگه بود و 14 سال بود مثل یه قطاری داشت آره مثل یه موتورخونه‌ای که قشنگ ویل اویل داشت برای خودش کار میکرد، همه چیز سر جاش بود. مثلا حتی ما سریالایی که نشون میدادیم، فیلم‌های مستند خارجی که لایسنس میکردیم که در آینده هم خواهیم کرد با من و تو جدید، من و تو 2. ولی خب سریالای تلویزیونی که ما نشون میدادیم سریالایی بود که خود من میومدم خونه تو سکای میزدم یا آی تی وی میزدم، داشت همون رو نشون میداد و انتظار داشتن که ما دوباره بیایم با همون اونا شروع بکنیم. به نظر من الان یه ذره زوده، ولی میشه راحت همه اینا دوباره برگرده، چون ما به اندازه کافی ایرانی داریم که بتونن سابسکرایب بکنن و بتونن حتی از اونم بودجه بیشتر داشته باشه. موضوعی که اگه بودجه بود و ما اون کارو نکردیم، خب مردم میتونن بیان بگن خب شما زدین زیر قولتون. ولی تا اون موقعی که اون بودجه نباشه من نمیتونم سریال قدیمو نشون بدم. یه چیزی هم که در نظر بگیرید، بیشتر قراردادایی که ما امضا کرده بودیم برای این برنامه‌ها مال 14 سال پیش بود. جالبه که بگم این دفعه که ما با خیلی از این شرکت‌ها دوباره صحبت کردیم، باز کلمه ایران، سانکشنز، اینا خیلی قراردادشون کنسل کردن اصلا خودشون. بله اصلا یه داستانش طولانیه، ولی بله خیلی اصلا وقتی که نگاه کردن ایران نمیم چطور فلان اینا، برای همون اینا خیلی کامپلیکیشنه و یه سری از کمپانیایی که قبلا با ما همکاری میکردن الان به خاطر شرایط سانکشنز و سیاسی و اینا اصلا حاضر نیستن که تو مارکت ایرانی خارج از ایران درست کردن. الان حساب بانکی هم حتی میبندن خیلی. بله اونا همه چالنج‌های امروز، یعنی ما یه دونه چالش نداریم، ما با کلی چالش مثل بقیه تلویزیونایی که غیر از دولتی هستن که دارن امروز کار میکنن، ما این مشکل رو خواهیم داشت. حالا این بحث سرگرمی و خبری رو بذاریم کنار، از نظر محتوا، از نظر چهرهایی که جلوی تلویزیونن و مدل برنامه‌ها حتی مثل اتاق خبر یا من و تو پلاس یا برنامه‌های دیگه، اینا چه فرقی دارن با من و تو قبلی؟ چون میدونم خیلی دیدگاهتون روی نظر شخصی بیشتر تا اون فرمت اسکریپتد که بچه‌ها میومدن ریجیستر رو اتوکیو میخوندن. ببین به نظر من تلویزیون خیلی فرق کرده از 14 سال پیش، حتی از 1 سال پیش که توی این 1 سالی که ما نبودیم. شما الان انتخابات اخیر آمریکا رو که اگه ببینید، خب یکی از دلایلی که میگن ترامپ تونست پاپولاریتی خودشو زیاد بکنه به خاطر این بود که اینقدر با پادکسترها مصاحبه میکرد و توی شبکه ایکس هم خب ایلان ماسک خیلی بله، ولی جالبش این بود که ترامپ و شبکه‌های مینستریم مخالفش بودن. اسمش نمیدونم به فارسی مینستریم چی میشه، جریان اصلی به فارسی اگه بخوایم مستقیم ترجمه کنیم میشه. دعوت اونا رو قبول نمی‌کرد و بیشتر با پادکسترها میره. خیلی هم مخالفش بودن. یعنی جالبه مینستریم مخالف ترامپ بودن بیشتر. درست. ولی پادکسترها و یا حالا به هر حال پشتوانه ایلان ماسک هم داشت توی
شبکه ایکس، ولی خب بیشتر از این طریق استفاده کرد و جوابم داد. دقیقاً. و من فکر میکنم فرقش اینه که مینستریم سعی میکنه که بگی که من بی‌طرفم و همینطور که ما میدونیم، همینطور که من این عقیده رو دارم که کسی بی‌طرف نیست. هممون به خاطر جوری که بزرگ شدیم، به خاطر دیدی که داریم به زندگی، به خاطر اکسپریانس هایی که داشتیم، هر چی به یه جور دیگه نگاه میکنیم. اگه امروز من بخوام راجع به این پلنت یه چیزی بنویسم، شما هم بخوای بنویسی، کاملا هر دو تا چیز کاملا متفاوتیه. و فکر میکنم فرقش اینه که این ژستا رو کسی که تو پادکست ها نمیگه. شما اگه پادکست یکی داری نگاه میکنی میدونی این کجا وایساده. اصلا امروز هممون احتیاج داره که بدونیم کسرا کجا وایساده، کیوان کجا وایساده. اشکالی نداره به نظر من، تو هر جا میخوای وایسا، ولی واقعا بگو کجا وایسادی و با صداقت اینو بگو و ازش دفاع بکن. و مهمترم بیننده ها اینو میفهمن. امروز بیننده ها متوجه میشن که الان این داره چی داره میگه. و اون روزی که شما فقط بیای از یه اسکریپت بخونی که اسکریپت باشه، من فکر می‌کنم ما عبور کردیم. گذشت اون روزی که شما بشینی شب ساعت 9 10 شب 8 شب بخوای ببینی اخبار گوش کنی ببینید چه اتفاقی امروز افتاد. چون مطمئنا در طول روز شما تمام اتفاقایی که افتاده باشه رو یکی برات واتساپ کرده، تلگرام گذاشته، اگه رو ایکس رفتی، رو اینستاگرام بوده، در هر صورت دیدی یه جوری. موضوعی که ما احتیاج داریم امروز زاویه‌های مختلف راجع به اون خبر رو یکی برای ما زاویه‌های مختلف برای ما توضیح بدن. و مهم نیست که اون آدم چقدر اکسپرتی که داره اون رو توضیح میده. به نظر من موضوع اینه که ما با طرز فکرهای مختلف راجع به اون اتفاقی که افتاده آشنا بشیم و بتونیم راجعش فکر بکنیم. تو میخوای ببینی این شخص چی میگه، این کسرا چی میگه، کیوان چی میگه، تو اینی که یک نفر باشه که خبر داره میگه. برای همون اون به نظر من خیلی مهمه تو این جایی که داریم امروز میریم که خیلی پرسونال تر باشه. خب بریم سراغ اپ من و تو. اپی که قراره به زودی لانچ بشه و بیننده‌های خارج از کشور میتونن برنامه رو از داخل اون تماشا کنن. از داخل هم البته میتونن تماشا کنن اگر مثلا دوستانشون از خارج برشون سابسکریپشن بگیرن. به طور کل بیننده وقتی وارد اپ میشه چی میبینه؟ چه برنامه‌ای توشه؟ بخش زنده داری یا نه؟ و برنامه کوتاه مدت و طولانی مدتتون چیه براش؟ اپ من و تو، من وقتی این کار خواستیم بکنیم، خب obviously اگر اون اپ رو نداشتیم، یعنی اگه اپ دیولپ نمیشد، خب برای ما خیلی سخت بود که این کار رو اصلا انجام بدیم. و مشکل اولمون این بود که ما بودجه درست کردن این اپ رو نداشتیم و از هر جایی که قیمت گرفتیم انقدر پول زیاد بود که بیشتر پول ما میره برای ساخت اپ. تو یکی از بچه‌ای که با ما قبلا همکاری میکرد و باز این دوباره نشون میده این علاقه و این انگیزه‌ای که بچه‌ها دارن به این برند من و تو و این موفقیت من و تو، با ما در میون گذاشت که من حاضرم این اپ رو مجانی براتون درست بکنم تا بعد ببینیم چی میشه. و لطف کرد و یه اپ خیلی خوبی برای ما درست کرده. خیلی حالا توش باز کارهای در آینده میشه کرد، ولی خب به خاطر اینکه اونم داره یه ریسک تیک میکنه، اونم داره یه ریسک رو برمیداره که شاید مثلا نشه، خب این همه وقت و خودش هم مثلی خرج کرده این کار انجام بشه، قرار شده که تا یه جایی خیلی قابل قبول باشه و بعد دیگه حالا در اون ساختنش و بهتر کردنش و بروز کردنش رو در آینده میتونیم انجام بدیم. خب برای شروع چه برای چیزایی شروع هست؟ ما یه اپ داریم برای iOS، یکی هم برای اندروید و قابلیت کست برای تلویزیون هم داره، یعنی شما میتونید محتوا رو بندازید رو تلویزیون. قابلیت پخش زنده داره. آرشیو تلویزیون من و تو این چند سال برنامه‌اش هستن و این تو طول هفته ها، روزهای آینده و هفته های آینده هی بهش اضافه میشه، چون اینا باید همه ترانسکود بشه، همه دوباره از اول زمان میبره و باز ما نیرومون الان خیلی کمه برای این کار و بچه‌ها دارن سعی خودشون میکنن. ما توش برنامه‌های قدیم رو میتونیم ببینیم، فیوریت برنامه‌های قدیم من و تو و محتوای جدیدی که ما درست میکنیم روی اپ اویلیبل میشه که بیننده ها میتونن ازش بهره ببرن. بیننده من و تو الان تلویزیون رو روشن کنه روز اول چه محتوایی میبینه؟ ببین برنامه ها خیلی فرق خواهد کرد. اولا ما برای
برای شروع سریال‌های دراما نخواهیم داشت. بیشتر فوکوسمون گذاشتیم روی محتوای مستندهای خارجی، فکچوال انترتینمنت، چیزایی که قبلا پخش می‌کردیم شبیه همون برنامه‌ها و یه مقداری کم برنامه‌های انترتینمنت که تونستیم، مثل بفرمایید شام و یه برنامه دیگه که داریم، حالا بیننده آشنا میشن باش. و کار دیگه که کردیم، نشستیم فکر کردیم که امروز بیننده ها چند ساعت وقت دارن تلویزیون ببینن و فکر کردیم که اوکی، اگر ما کانسیدر میکنیم یه خانواده 1 ساعت یا 2 ساعت بیشتر برنامه در روز بتونه ببینه روی تلویزیون، چون کار دیگه هم داره و یکی دیگه یه شبکه رو شاید از صبح تا شب نگاه نکنه و برای هر چیزی بره یه شبکه خاصی نگاه کنه، برای همون برنامه‌مون رو جوری دیزاین کردیم که یه ذره فرق میکنه. برنامه یه مقدار ریتم بیشتر خواهد داشت، یه مقدار سریع‌تر خواهد بود و خیلی unpredictable، غیر قابل پیش بینی. و این فکر میکنم شاید یکی از جذابیت باشه. البته مثل هر چیزی که جدیده، اولش خب خیلی بیننده استقبال نمیکنن. برای همون فکر میکنم برنامه‌های جدیدی که در دست ساخته و فرمت جدیدیه، هم برای خود ما یه چالنجه، چون احساس میکنم خودمون رو ما داریم دوباره چالش میکنیم با این کار، چون میخوایم از اون چیزی که قبلا کردیم خودمون هم میخوایم متفاوت باشیم. فکر میکنم این برنامه‌های جدیدمون ریتم داره، unpredictable، غیر قابل پیش بینیه و فکر میکنم سورپرایز جالبی باشه برای من. 4 ماه آینده یا 5 ماه آینده، خلاص چند ماه آینده خیلی سرنوشت سازه برای برند من و تو، برندی که فکر کنم 15 سال شما روش وقت گذاشتین، ما گذاشتیم، خیلی از بچهای دیگه. چقدر امیدوارین که ایرانیا بیان و حمایت کنن ایرانیای خارج کشور؟ اگه داخل بود خب باز شرایط دیگه مقدار فرق می‌کرد، ولی به هر حال خارج کشور تعداد کمتره. کلا چقدر به این مسیر امیدوارین؟ من دوست دارم بگم من همیشه امیدوارم. اگه امیدوار نبودم الان اینجا نبودم. به قول انگلیس‌ها I'm cautiously optimistic. فارسیش نمیدونم. محتاطانه خوشبینم. فکر میکنم جواب میده. در هر صورت هر کاری توی یک مارکت آزاد، بستگی بودنش و نبودنش، سپورتی که از بیننده یا خریدار استفاده کننده از اون میگیره. اگر ما به اندازه کافی سابسکرایبر نگیریم، هیچ بودن ما معنی نمیده، چه با اینوستر یا چه بدون اینوستر. چون اگه مردم حاضر نیستن برای اون چیزی که کانسیوم میکنن، برای اون چیزی که دارن ازش استفاده میکنن پول ندن، پس اون کالا ارزشی نداره. ولی ریسک بزرگی هم داریم برمی‌دارین، چون موقعی که خداحافظی کردین، خب من و توی برندی بود که اون بالا خداحافظی کرد، ولی خب الان اگه نشه این حرفا در میاد که اصلا کسی حمایت نکرده. خب راحت‌تر بود برای همه که اصلا این قدمو ما ور نداریم. ولی خب همیشه تو زندگی تو باید سعی کنی اون کار ریسک رو انجام بدی، مخصوصا برای ما که من فکر می‌کنم هم ما یه هدفی داریم، هم احساس می‌کنم الان ایران تو شرایطیه که بودن ما مهمه، حرف ما مهمه، این پوینت آف ویو، این نظری که ما روی همه چی داریم، این جایی که ما وایسادیم باید تو مارکت باشه. برای همون همیشه هم تو زندگی نمیتونی چیزی که راحت تر رو جلو ببری. برای همون برای خود من obviously مثل شما یه ریسکی هست برای برند من و تو، ولی به نظر من ریسکی که باید ما برمی داشتیم، ریسکی بود که باید نتیجه شد نه فقط ما، بیننده های ما ببینن و همه ببینن، و اگر نتیجهش مثبت باشه چه عالی، یه شروعی میشه برای برند من و تو در این دوران حساس کشورمون و بتونیم روش بسازیم. اگرم جوابش منفی باشه، در صورت سعی خودمون کردیم، تلاش خودمون کردیم، دلیل نمیشه که تقصیر کسیه، فقط شاید الان موقعیت درست نبوده، ما نتونستیم محتوای درستی بدیم.
و از هم تشکر میکنیم. ولی من خودم اون تیکه پر لیوانی که نگاه کنم، من فکر میکنم اگه تعداد کافی سابسکرایبرز ما بتونیم بیاریم، اینوسترهای امروز هستن که ممکنه دیگه اینو به دید با یه دید بیزنس نگاه کنن که اگر ما تونستیم با این پول اینقدر کم، با این نیروی اینقدر کم، اینقدر مخاطب بتونیم پیدا بکنیم که حاضر شدن در ماه پول بدن برای این، پس اگر ما بتونیم یه مقدار اینوست توی پروگرامینگ بکنیم و اون دیولپمنت اپمون رو جلو ببریم، تکنولوژیش رو جلو ببریم و اینوست بکنیم توی یه سری از برنامه‌هایی که خودمون میدونیم بیننده ها رو میکشونه پای تلویزیون بیشتر، خب اون موقع میتونیم جاهایی بریم که شاید هیچ برند دیگه تو مارکت میدیا در خارج از ایران نتونسته. بعد یه سرمایه‌گذارم میگه اگر من یه هزینه بکنم این تعداد سابسکرایبرها خب تو طول زمان بیشتر میشه. واقعیتش اینه که من خودم با اینکه اگه ما اسپانسر میگرفتیم خیلی کار برای همون خیلی راحت‌تر میشد. درست. استودیو احتمالاً بزرگتر داشتیم، ساخت برنامه خیلی راحت‌تر میشد، یعنی همه چیز خیلی راحت‌تر میشد. ولی این چالش برای من خیلی جذابه، چون فکر می‌کنم این پروژه حالت انگاری پروژه ملی داره که ایرانی‌ها بیان دست رو دست هم بذارن که یک تلویزیون، یک رسانه مستقل شکل بگیره. واسه همین فکر می‌کنم برای خیلی از بچه‌ها هم اینطوریه و با اینکه سختی زیاد بوده و سختی زیاد هم هست، فکر می‌کنم نتیجه میده. معمولاً چیزی که انقدر نیرو پشتشه جواب میده. امیدوارم. فکر می‌کنم واقعاً شاید الان موقعشه که خودمون نگاه کنیم که بگیم خود ما میتونیم هم تلویزیون درست بکنیم، هم پولشو بدیم، هم کمک کنیم که موفق بشه. و جالبیش اینه که این بار بیننده هم هر چقدر که بیان سابسکرایب کنن بیشتر بشه تا سابسکرایبرها، نتیجهش رو توی کیفیت برنامه‌ها میتونن ببینن. یعنی تفاوتش با دفعه قبل فکر میکنم اینه. به هر حال یه چند ماه پرپیچ و خمی داشتیم تا رسیدیم به اینجا و دیگه بقیه‌اش به دست سرنوشت و بیننده ها. دقیقاً. خوشحالم که توی این 1 سال اخیر این دفعه فقط من و مرجان نبودیم که یه چیز جدیدی شروع کردیم، که یه سری از بچه‌ها مثل خودت و بقیه با همون بودن. واقعاً هم من هم مرجان مدیونیم به بچه‌ها، برای اینکه موقعی که ما باچیمون کم میشد اونا بچه‌ها انرژی بودن که ما رو پوش میکردن، موقعی که اونا باچشون تمام میشد ما بودیم که داشتیم اونا رو چارج میکردیم. درصد بچه‌ها همه واقعاً زحمت کشیدن، بدون کمک اونا، بدون بودن اونا ما نمیتونستیم الان اینجا باشیم. دیگه از الان به بعدش دست بیننده هامونه. امیدوارم که بتونیم راضی نگرشون داریم، موفق بشیم توی این کاری که داریم میکنیم و بتونیم بسازیم برای چپترهای آینده من و تو بزرگتر. خسته نباشیم. خیلی ممنون. مرسی.